This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 62. بشنوید و تکرار کنید. کجایتان درد می کند؟ اینجایش زخم شده. این آقا چه نسبتی با شما دارند؟ این آقا کیتان هستند؟ ایشان عموی من هستند. کجای پایتان ناراحت است؟ چند روز است که زانویم خیلی درد می کند. اصلاً نمی توانم راه بروم. نمیدانم کجای ماشینم خراب است. سیل کجای شهر را خراب کرد؟ به من بگویید کجای کار خراب است.